بچه که بچه بود راه میرفت در حالی که دستاش توی هوا تاب میخورد. اون میخواست که نهرها را به رودخونه تبدیل کنه، رودخونه سیلاسا. بچه که بچه بود نمیدونست که بچه است. همه چیز پر از زندگی بود و همه آدما یه جور بودن. بچه که بچه بود نه عقیده‌ای داشت و نه عادتی. زیبایی، رنگ. بچه دیگه بچه نیست. بچه دیگه بچه نیست. دیگه با دستای باز دور خودش نمیچرخه. دیگه بی هوا خوشحالیشو توی فضا رها نمیکنه. بچه بزرگ شده. به دنیا اومد تا باشه. زندگی میکنه تا بشه. فرق زیادیه بین بودن و شدن. حالا دغدغه بچه تبدیل شدن به اون چیزیه که از اول نبوده و قرارم نبوده که باشه. بچه وقتی بچه است که دور باشه از تمام چشمایی که اونو زیر ذره بین قضاوتاشون میذارن. بچه زندگی میکنه تا یکی یکی حساشو از دست بده و انتخابشو محصور کنه به چیزایی که بهش دیکته میشه. بچه یه جفت چشم بود تا ببینه، لذت ببره و حرکت کنه. بچه یه جفت چشم شد تا دیده بشه، لذت بده و از حرکت بایسته. بچه کاش از اول چشم نداشت تا پیش از دست دادن همه حساش سر تا پا گوش بشه و چشم و نگاه. بچه مدت هاست که دیگه نمیبینه و به اون کسی که میبینه اما دیده نمیشه جور دیگه نگاه میکنه و شایدم میخنده. 2 چشم کافیه تا دیگه نشنوی، حس نکنی، حتی نفهمی و فرق لذت بردن و لذت دادن رو از هم تشخیص ندی. بچه نمیدونه عینک زدن برای دیدن یا دیده شدن، شایدم دیده نشدن. اون با زمان پیش میره، اونقدر که راه رفتن رو از یاد میبره. زمانی برای شبیه دیگران شدن، زمانی برای تایید شدن، زمانی برای دیده شدن، شاید زمانی برای دیدن.